توی ویدیو جدید دیگه از چنل خودتون یعنی موایتی خوش اومدید. امیدوارم روز خوبی بوده داشته باشید بچه‌ها. ممنونم از اینکه ویدیو ما رو تماشا میکنید. پس همین الان ویدیو ما رو لایک، کامنت و سابسکرایب کنید. من که خیلی عشقیم. ما واسه شما یه ویدیو ترسناک آماده کردیم که شما ازش لذت ببرید و شب خوابتون نبره. و اینکه بپردازیم به ادامه ویدیو. این یه زنه که داخل بیمارستان جن زده شده و آوردنش که جنای از داخل بدنش رو بکشن بیرون و این اتفاق داخل تلویزیون و چنل‌های یوتیوب دیگه هم میتونید مشاهده کنید و این اتفاق واقعا پشیمونیه که اتفاق افتاده که میخوان جنای داخل بدن زنه رو از داخل بدنش بکشن بیرون. But after rubbing the other egg on the possessed girl's skin, it cracks open to a pure black sludge, which is an extremely creepy sign. اتفاق واقعا پشیمونی که میفته. As the girl sits up with very dilated eyes and drinks the sludge, which causes her to shake and twitch, and the full video cannot be found on YouTube because it gets even more disturbing. I think only seeing this part of the ordeal is enough to terrify anyone who isn't brave. Number 4. تو این جهانی که ما زندگی میکنیم اتفاقای واقعا عجیبی میفته که ما ازش خبر نداریم. مثلا همین که این آقا پشترش یه آدم رد میشه ولی داخل دوربین نداره، مثلا این یارو افتاده ولی اون یه جنه. خود طرف که داخل مغازه اومده بیرون رو نمیبینه. اتفاق واقعا عجیبی که افتاده اینه که این مرد حتی فکرش هم نمیکرده که کسی پشتش باشه که داخل دوربین مدار بسته افتاده. But he managed to move out of the way to avoid getting hurt, or much worse. It's unclear from the footage how the passing man even knows to warn him. He hadn't even turned around to look at the approaching truck before reaching out to the shopkeeper. Guardian angel. چند بار این تصاویر رو ما برای شما نشون میدیم که شما تا آخر واضح تر ببینید. Poltergeist. We've all been there. It's a stormy. این داخل یه خونه‌ایه که این یارو خونه خودشون داخل یه خونه‌ای که جن زده است اومده مشاهدهش کنه. ببینه چه اتفاقایی داخل اون خونه میفته. اون یه محقق ماورالطبیعی است که اومده اون خونه رو بررسی کنه و با دوربینش اون جن یا روحی که داخل اون خونه است رو با دوربینش مشاهده کنه و فیلم بگیره و برای مردم برای مشاهده داخل چنل یوتیوب یا اینستاش بذاره که مردم تماشا کنه. اون میخواد بره پایین، اپلا بره پایین، اما یه صدایی پشتش میشنوه و اتفاق عجیبی داخل هال میفته و اینکه صندلی‌ها جا به جا شدن. این اتفاقایی که ما برای شما نشون میدیم اتفاقایی که واقعا اتفاق افتاده و هیچ کدومشون دروغ نیست و همشون ثابت شده است. اتفاقای پارانرمال اکتیویتی و اتفاقات ماورالطبیعه یا همون ماورالطبیعه. Number 12. The swarm. If insects aren't your thing, then this entry will highly. این ماشینیه که دور ماشین یه موجودات عجیب ریزی فقط دور بر ماشینن که معلوم نیست اون ماشین اون حشراتی که دور ماشینن چه نوع حشره هستن، یا اصلا شاید جن هستن یا یه موجودات دیگه ای که کسی تا حالا اونا رو ندیده. Sea slaters. The clip shows piles upon piles of wood lice crawling around the car tires. An absolutely terrifying sea of insects, all coalescing beneath the vehicle. تازه این اتفاقایی که افتاده همش در مورد جن و روح حرفان نیست. هر اتفاقی که ماورالطبیعه است و اینکه اتفاقی که خیلی سخت ممکنه این اتفاق تو دنیا بیفته. 1/100 احتمال 1% احتمال داره که تو این دنیا اتفاق بیفته. در این ویدیو مشاهده میکنید. طبق آدمایی که جزء آدمای ماورالطبیعه و جن و روح احضار میکنن میگن
حیوانات خیلی سریع میفهمن که جن یا روح دورشونه. اونا انگار جن و روح رو میبینن. that he stretched pretty impressively until he absolutely can't stretch anymore. و اینجا که اتفاق واقعا پشیمونی واسه این سگ افتاده. Meanwhile, a number of orbs appear throughout the میز cliff, خود به خود تکون میخوره و شاید هم یکی با نخ داره اون چوبو میکشه، or is اون there تخت. something paranormal inside? After all, those orbs certainly point towards the latter. If only these dogs could talk and let us know what the answer truly is. Number 10. بریم سراغ دهم. Water warning. As we've said many times on this اینجا یه مرد چینیه که داخل سیل گیر افتاده و شانس آورده که سیل اینو نبرده. عجب آدمیه که میخواد اینجا فرار کنه. همونجا وایسه بهتره اینکه تا سیل حرکت کنه و سالم بمونه. جزو خوششانس این آدمایی که تو این سیل زنده مونده. As he hides in the somewhat calmer waters out of the path. The water surrounding him is up to his chest. In the clip, you can see a rescue unfold as a man stands atop a ledge with some rope length of fabric tied around his waist, while the man below holds on tight, being taken by the water's heavy flow. Somehow they manage to lift the man out of the waters, pulling him to safety. داره اتفاق عجیبی که افتاده. Horrifying situation. مشاهده میکنه. One of them moves. A doll with a creepy aura is chilling enough. So what happens when the doll actually moves? The G team paranormal investigators posted this. داره میگه که این یارو داخل یوتیوبش داره یه ویدیو میگیره که میخواد جن و ارواحو احضار کنه. اون یه نوع راهبه است که داره میخواد این کار رو انجام بده. این وقتی داره این کار رو انجام میده یهویی as Patty, the host, is talking about the dolls. You can see one of the porcelain dolls' heads moves ever so slightly. عروسک به طرف اون نگاه میکنه. اتفاق واقعا عجیبی که افتاده. جن یا روحی که داخل اون عروسک وارد شده. As if she's listening. Is she? If she is, does she like what she's hearing? She must not have gone full on Chucky when the camera stopped rolling. So we can assume so. Number 8. Shadow people. If you've never come across اینجا یه زنه که داره پلا میره پایین و اینجا یه سایه عجیبی میبینه که اون جن یا روحیه که داخل اونجاه و سرعتش داخل دوربین مداربسته واقعا پشم ریزونه. سرعتی که داخل دوربین مداربسته داره زنه تا حرکت میکنه در جا بهش میرسه. یعنی سرعت جن یا روح اینقدر سریعه. زنه وقتی اونو میبینه اصلا تابلوه. یه موجود ماورا جن یا روحه که احتمال داره جن باشه، احتمال بیشتر. Hypothetically speaking, a ghost may not have any real physical limitations, so maybe movements are not going to align with how physical matter moves, but it appears it is absorbing all visible light frequencies, so it must be comprised of some kind of particles. What do you think? Is this particle-like shadow ghost something worth investigating? I certainly think it is. Number 7. Don't go in the closet. When you hear some unusual noise in your everyday life, do you ever stop to think, what in the world was that? Redditor Shadow Husky 1 did when he heard this strange sound. این یارویی که اومده خونه رو مشاهده کنه و این دی چه سرعت عجیبی داشت وقتی از روبرون رد شد. When the boy walks into his parents' bedroom, you can see his reflection in the floor-length mirror. Somebody's here, he says. As some note in the comments, چه سرعتی داشت دیدی؟ a strange shadow crosses the camera. Actually, it looks more like a blur or a smudge than a shadow. He asks the thing to please make a noise, and unfortunately, it responds. Please make a noise. چه سرعت عجیبی داره. As the boy is backing away from the door,
یعنی You can hear جیم what بهش sounds like حمله clothes کرد. hangers clang together. He then enters an adjacent bathroom connected to the closet. As he tries to flick the light a dozen times, a woman's voice can be heard for a moment. Who is it? What do they want? Is there a spirit haunting this closet? If so, what happened here? Shadow Husky doesn't stay long enough to find out. Can't blame. بچه و آخر ویدیو تموم شد. بچه ها لطفا اگه از این سبک ویدیوهای ما خوشتون اومد حتما داخل کامنت بگید. پس همین الان ویدیو رو لایک کنید، کامنت انگلیسی بذارید که حساباتون نپره و اینکه سابسکرایب کنید و اینکه بچه ها پارت دو این اتفاقای ماورا طبیعی یا همون پارانورمال اکتیویتی هم قراره بسازیم تا چند وقت دیگه. پس تا دیداری بعد، خدا یار و نگهدار.